من این دکمه رو میزنم یا کنترل اس رو همزمان از روی کیبوردم میزنم. همینطور که می‌بینید این ذخیره سازی انجام میشه. اما راه‌های دیگه و قالب‌های دیگه هم برای ذخیره کردن یک برنامه پروژه وجود داره. حتی شما گزینه‌هایی دارین که از فایل پروژه‌تون و اطلاعات شخصیتون حفاظت بکنید. مثلا نسخه پشتیبانی تعریف بکنید یا پسوردی روی فایل پروژه‌تون بذارید. می‌خوایم در این ویدیو این مسائل رو با هم مرور بکنیم. برای ذخیره کردن شما باید به سربرگ فایل و قسمت سیو برید. خب گزینه سیو که مشخصه، کار همون کنترل اس رو میکنه یا همون دکمه کوچیکی که در کویک اکسس تولبار اون بالا بود. با زدن اون ذخیره سازی انجام میشه و شما به نما برمیگردید. اما در صورتی که بخواید پروژهتون رو ذخیره سازی مجدد بکنید، ما باید به قسمت سیو از بیایم. در اینجا شما میتونید تعریف بکنید که پروژهتون رو در محل‌های دیگه‌ای مثل شیرپوینت یا اسکایدرایو یا جایهای دیگه ذخیره بکنید یا در کامپیوتر خودتون. اما چرا سیو از؟ یکی از دلایلش اینه که شما میخواین یک کپی از پروژهتون درست بکنید. برای این کار فرض کنید من کامپیوتر رو انتخاب میکنم، بروز رو میزنم، در جایی که میخوام مثلا دسکتاپ یک کپی از این پروژه جابجایی ایجاد میکنم. و دکمه سیو رو میزنم. همونطور که میبینید نام پروژه به جابجایی کپی تغییر میکنه و از این بعد ما روی این کپی داریم کار میکنیم. یکی از دلایل دیگه‌ای که ما از سیو از استفاده میکنیم اینه که میخوایم فایل رو در یک قالب دیگه ذخیره بکنیم. من باز مسیر فایل سیو از و بروز رو میرم و در اینجا در قسمت سیو از تایپ یا نوع ذخیره میتونم لیست کاملی از نوع‌های دیگه که یه پروژه میتونن به اونها ذخیره بشن رو ببینم. بذارین یه مروری بکنیم که اینها چی ان و به چه درد میخورن. ببینید پروژه هایی که با قالب نرم افزار MSP 2013 و 10 ذخیره میشن عین هم هستن، با هم هیچ فرقی نمیکنن. با انتخاب گزینه پروژه شما این دو تا گزینه رو در اختیار دارین. اما اگه بخوایم به نسخه های قبلی این ذخیره سازی رو انجام بدین، مثلا 2007 یا نسخه 2000 تا 2003، شما تعدادی از فیچرها رو از دست میدین. مثلا در ورژن 2007 نسخه های قبل از اون ما امکان زمانبندی دستی یا منیوال اسکیجول مود رو نداشتیم. در مورد روش‌های زمانبندی بعداً صحبت می‌کنیم، ولی نکته اینجاست که یه سری از محدودیت‌ها روی قابلیت‌های نرم افزار وجود داشته. در صورتی که شما پروژه خودتون رو به این قالب‌ها ذخیره کنید، ممکنه پروژه پلن شما کمی دچار تغییر بشه. شما میتونید حتی یک الگوی پروژه از این پروژه ذخیره بکنید، حتی با ورژن 2007. میتونید پروژه خودتون رو به صورت فایل‌های اکسلی در بیارید که با کلیک روی اینها یک ویزارد باز میشه و به شما امکان میده که انتخاب بکنید چه چیزی و به چه شکلی میخواین وارد اکسلش بکنید. در صورتی که میخواین پروژه خودتون رو توی وب منتشر بکنید، خب قاعدتاً باید از فرمت XML استفاده بکنید. و در صورتی که بخواید فایل شما قابل مشاهده و کارکرد برای اکثر افرادی باشه که با نرم افزار آشنا نیستن یا اصلا نرم افزار رو نصب ندارن، شما میتونید از قالب PDF یا XPS که قالب چاپ مایکروسافت هست استفاده بکنید و این رو در اختیار دیگران قرار بدید. خب اجازه بدین من این رو توی ورژن مثلا 2007 ذخیره بکنم. اسمش رو عوض میکنم و دکمه سیو رو میزنم. همونطور که میبینید پیامی میاد و به شما میگه که ممکنه پروژه شما دچار مشکل بشه. مثلا نگاه بکنید یکی از تسک ها حالت زمانبندیش دستیه و نرم افزار به شما میگه که با انجام این عمل و ذخیره سازی با فرمت های قبلی این روش زمانبندی از دست میره. ما کانتینیو رو میزنیم، برمیگردیم نرم افزار همینطوری که میبینید یکی از وظایفمون که این بود از روش زمانبندی دستی به خودکار تغییر کرد، به خاطر اینکه از قالب 2007 داره استفاده میکنه. در قسمت تایتل پروژه میتونید ببینید که نوشته این حالت خاصی از پروژه هست. شما میتونید از گزینه‌های حفاظتی برای پروتکشن یا حفاظت از ذخیره‌تون استفاده بکنید. برای این کار روی فایل و سیو از کلیک میکنید. در همون جایی که ما یک فایل رو ذخیره میکنیم گزینه به اسم تولز وجود داره، روی اون کلیک بکنید و جنرال آپشنز. پنجره باز میشه که توی اون گزینه‌های وجود داره. بذاریم با هم بررسیشون بکنیم. مثلا always create backup برای شما یک فایل با پسوند BAK یا بک ایجاد میکنه که در صورتی که یک سیو اشتباه کردین شما میتونید از این بکاپ استفاده بکنید و طرح‌ها توی ورژن‌های قبلیش رو هم
برگردونید به حالت کاربری و این اتفاق بعد برای نرم افزار شما نیفته و پلن شما دچار مشکل نشه. 2 تا پسورد هم میتونید برای پروژهتون در نظر بگیرید. اولیش پروتکشن پسورد هست. در این حالت در صورتی که فردی بخواد پروژه شما رو باز بکنه، در همون ابتدا قبل از باز شدن پسوردی درخواست میشه که باید این پسورد رو وارد بکنه. اما پسورد دوم برای ویرایش پروژه است. در صورتی که فرد وارد شد و پسورد دوم رو نداشت، میتونه پروژه رو تنها به شکل ریدانلی یا فقط خواندنی مشاهده بکنه. گزینه به اسم ریدانلی ریکامندد هم وجود داره که در صورتی که تیکش رو بزنید، پروژه در این حالت ذخیره میشه که بعد از باز شدن به شما پیشنهاد میکنه که این به شکل فقط خواندنی باز بشه و شما امکان ویرایش نداشته باشین. اگه بخواید ویرایش کنید، بعد اون گزینه نو رو در هنگام باز کردن بزنید تا امکان ویرایش هم به شما داده بشه. شما میتونید به MSP بگین که چطور پروژه شما رو ذخیره بکنه. برای اینکه گزینه‌های ذخیره رو ببینید، باید به قسمت آپشنز برید. در همینجا ما روی آپشنز کلیک می‌کنیم. پنجره آپشنز باز میشه. به قسمت سیو میریم. اولین گزینه وجود داره اینه که می‌خواید تو چه قالبی پروژهتون ذخیره بشه. به صورت پیش‌فرض پروژه انتخاب شده. همون قالب نرم افزار توی ورژن 2013 و 10. شما میتونید قالب‌های دیگر رو هم انتخاب بکنید. در صورتی که بقیه افراد سازمانتون فرض کنید پروژه 2007 رو داشتن و شما خواستین با اونها تعامل کنید و فایل پلنتون رو با اونها شیر بکنید، مجبورین که از این حالت‌ها استفاده بکنید تا بتونید به راحتی با اونها کار بکنید. در صورتی که توی این حالت ذخیره بکنید، این افرادی که ورژن 2007 یا نسخه‌های قبلی رو دارن نمیتونن از این پلن شما استفاده بکنن. دیفالت فایل لوکیشن هست. این محل پیش‌فرض ذخیره‌سازی پروژه است. در صورتی که شما پنجره سیو از رو باز بکنید، این آدرس به صورت پیش‌فرض برای شما وارد میشه. گزینه آتو سیو هم وجود داره، یعنی ذخیره‌سازی خودکار. در صورتی که من این رو فعال بکنم، به ازای هر چند دقیقه‌ای که اینجا تعریف بکنید، پروژه به صورت خودکار سیو میشه. که میتونید تعریف بکنید فقط پروژه‌های فعال من، یا پروژه‌ای که دارم الانشون کار میکنم ذخیره بشن، یا نه همه پروژه‌هایی که شما باز کردین ذخیره بشن. گزینه به اسم prompt before saving هم داره که قبل از سیو کردن از شما درخواست میکنه که این ذخیره‌سازی انجام بشه یا نه، که در صورتی که میخواین با اطلاع شما ذخیره انجام بشه، این تیک باید حتما خورده بشه. این عدد به نظر من بین 45 تا 60 دقیقه قرار بدین خوبه. اگه حافظه خوبی هم دارید و یادتون نمیره که ذخیره بکنید تا در صورت مثلا برق رفتن اطلاعاتتون رو از دست بدید، مثل من میتونید تیک رو بردارید. خب گزینه‌هایی وجود دارن که کامپیوتر شما رو تو حالت ایمنتری قرار میدن. برای دیدن اونها باید به قسمت تراست سنتر و تراست سنتر ستینگ بریم. در صورتی که بخواید فایل هایی که توی فرمت های قدیمی تر هستن توسط نرم افزار MSP 2013 باز نشن، شما قسمت لگسی فرمت میرید یا فرمت های قدیمی. در اینجا به صورت پیش‌فرض تعریف شده که فایل هایی که تو فرمت قدیم هستن باز نشن. میتونید شما گزینه پرامپت رو بزنید. گزینه پرامپت برای این خواهد بود که در هنگام باز شدن یک پروژه در فرمت های قدیمی تر، نرم افزار از شما میپرسه که این رو باز کنم یا نه. در صورت تایید اون پروژه باز خواهد شد و در حالت آخر پروژه بدون سوال باز خواهد شد. در صورتی که حساس هستید که امنیت کامپیوترتون توی حالت عالی باشه، حتما گزینه پرامپت رو انتخاب بکنید که هم پروژه ها رو بتونه باز بکنه ولی در این حال سوال بکنه، چون پروژه هایی که توی قالب های قدیمی تر هستن ممکنه دارای بدافزار یا چیزهای مثل این باشن. بعد یه ذره حواستون جمع باشه. در صورتی که بخواید از حریم شخصیتون حفاظت بکنید، از اطلاعات شخصیتون، به قسمت پرایوسی آپشنز باید بیاین. در اینجا گزینه این پایین وجود داره به اسم Remove Personal Information. با زدن این تیک بعد از هر بار ذخیره سازی یه سری از اطلاعات از فایل پروژه حذف میشه. چیزهایی مثل نویسنده‌اش، مدیر شرکتش و آخرین ذخیره کننده. این اطلاعات در فایل پروژه به صورت پیش‌فرض ذخیره میشه. با زدن این تیک شما همه اون اطلاعات رو میتونید پاک بکنید. در این صورت میتونید از اطلاعات شخصیتون حفاظت بکنید. پس در اینجا ما دیدیم که با زدن دکمه سیو میتونیم ذخیره‌ای از پروژه‌مون رو داشته باشیم. با سیو از پنجره‌ای باز میشه و از شما میخواد که پروژه رو با نام دیگه یا با قالب دیگه در جای ذخیره بکنید. امکان ذخیره‌سازی خودکار در قسمت تنظیمات وجود داشت و در نهایت گزینه‌های بیشتری داشتیم برای حفاظت از کامپیوتر و اطلاعات شخصی.